سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز اومدم با تعویض لاستیکای تعادل پراید که وقتی لاستیکای تعادل میترکن و در میرن باعث گیجی میشه و ماشین تعادلشو از دست میده. خب میریم سراغ سیبک فرمون. اول باید سیبک فرمون رو باز کنید. بعد خود طبق یه دونه وسطش اینجا رو که ببینید اشپیل داره، وسط طبق باید این اشپیل رو آزاد کنید. اشپیل رو که آزاد کردین یه دونه مهره هست، باید اونو باز کنید. مهره رو باز کنید و پشت مهره یه دونه واشر داره، واشر رو جدا میکنید. بعد میرید سراغ سیبک فرمون. سیبک رو ضربه میزنید که کاملا از سیدت جدا بشه. خب سیبک رو که جدا کردید تستش میکنید، حالا اگه سالم بود هیچ، اگه خراب بود عوض. خب لاستیک تعادلی که باقی مونده اینه، هم یه دونه باقی مونده که اینم خودمون جدا میکنیم و میذاریم کنار. خب حالا باید بریم سراغ پیچی که طبق رو داخل شاسی میگیره که اون قسمت شاسی قرار داره. باید با بوکس 14 بازش کنیم. اگه یه موقع باز نشد این شکلی برخوردید، با یه سری 14 میتونید بازش کنید و اول شلش کنید و بعد با بوکس بازش کنید. به این شکل که میبینید. خب پیچو از داخل شاسی و طبق بیرون میکشیم و الان طبقمون این پیچ طبقه و اینم طبقمون الان کلا آزاده و به این شکل بیرون میاد. طبق سالمه و ما باید لاستیکاشو عوض کنیم، لاستیکای تعادل. دو تا لاستیک میخورن که این شکلیه. اولی رو جا میزنیم به این شکل تا آخر که بره بچسبه به اون واشر پشتی. بعد میام طبق رو میذاریم روی لاستیک تعادل، خودش یه جایی داره و بعد لاستیک تعادل جلویی رو میذاریم کلا 2 تا لاستیک تعادل. بعد واشر میذاریم و مهره ای رو که باز کردیم گیر میدیم که یه موقع باز نشه. خب میریم برای جا زدن پیچی که داخل
شاسی طبقه نگه می‌داره. خب تنظیم میکنیم و پیچو با چکش میزنیم که بره داخل و بعد سفتش میکنیم. خب آچار میندازیم که مطمئن بشیم که کامل سفت شده و یه موقع باز نشه. همیشه آچار کشی لازم. خب بعد بریم سراغ این پیچی که لاستیک های تعادل رو نگه میداره سفت میکنیم. سفت که کردیم بعد اشپیلو میزنیم. اشپیلو برای این میزنیم که یه موقع اگه این پیچ شل شد خدایی نکرده بیاد و این اشپیل نذاره که مهره به اصطلاح باز بشه. مرحله آخرم میریم سراغ سیبک فرمون. سیبک فرمون رو میزنیم داخل سگ دست و مهرش رو میبندیم. اگه از این ویدیو خوشت اومد ممنون میشم که از من حمایت کنی و دکمه سابسکرایب رو بزنی.